به نام خدا. دوستای عزیز، به آشپزخانه ملاحت خوش آمدین. امروز میخوایم برتانهای خانم آماده کنم. البته در دیگ منتو شما میتونین که در داش هم آماده کنین. البته از خمیرهای تیار استفاده کردیم، خمیر آماده شده که در ترکیه به نام یوفکا یاد میشه. و به این کار ما به 4 عدد خمیر یوفکا ضرورت داریم، مرچ مساله و یک بشقاب نوش پیاز. میتونین شما از هر سبزی تازه دیگه استفاده کنین، یا از گشنیز و یا از جعفری، همچنان کرم و یک مقدار گوشت مرغ پخته شده. البته از سینه مرغ استفاده کردیم، 5 دقیقه جوش دادیم و توته کردیمش. همچنان یک عدد پیاز، 3 دندان سیر و مقدار هم مرچ تازه. ولی دوستای عزیز، حالا میخوایم مواد میانی را آماده کنیم. به این خاطر ما 3 قاشق روغن در تابه مندازیم. ابتدا پیاز مندازیم، اضافه میکنیم. بمبای نمک، نوش پیاز علاوه میکنیم. قبلا هم گفتم شما میتونین از هر سبزی دیگه، سبزی تازه البته استفاده کنیم. اخیر گوشت مرغ که قبلا جوش دادیم میره آماده اضافه میکنیم. برابر 4 ناخن میبریم. یک کم آب میذاریم رویشه همراه برس تا که یک خمیر بدگیش بچسبه، چون خمیرهای ما نازک است، از او خاطر دلا میکنیم. بعد به این شکلی را دلا میکنیم، دقات میکنیم و آستا آستا اینه لوله میکنیم. شکلی گل تیار شد. ایره در قالب منتو که قبلا چرب کردیم میمانیم. بله دوستای عزیز، آی خانم آماده شد. امیدوار هستم خوشتان بیایه و ویدیو رو لایک کنین و همچنان کانال سابسکرایب کنین. تشکر از شما، روزتان خوش.